خانمایی که فعلا میجی ساختگی میشنن یا که ناخن ساختگی میشنن آیا با این وضو میشه یا خیر؟ یعنی آن چیزی که واجبه در وضو کدام صورتش رو بشویه. خب صورتش رو بشویه. اگر اینجا یک چیز مانعی باشه که صورت شسته نمیشه، مثلا اینجا یک چیزی که صورت شسته نمیشه، او ایراد داره، چون صورت را شما نشستید در اون وقت. صورت را شما در اون، مگر اینکه زخم اگر باشه ایراد نداره. زخم اگر اینجا یک زخمیه، پانسمان کردیم اینجا، یک چسبی زدیم که این اگر بکنیم کنار این ضرر داره، خب او ایراد نداره. اما در غیر اون باید صورت شسته بشه. در حالا کسی که موجه میگذاره، من این موجه ها را نمیدانم، موجه ساخته‌ای، آیا این مانع میشه که صورت نشسته نشه؟ اگر مانع نمیشه هیچ ایرادی نداره. اگر مانع نمیشود خب یعنی موجه طوری. آره بعضیا میگه که این میجا بالای میجا میایه و میجای شما یعنی همین کلپکایتان تر نمیشه، یعنی آره این دیگه مانع میشه که وضو باطل او را باشه. باید خود شما بسنجید، او را باید خود شما خوب دقیق نگاه بکنین که اگر این طوری هست وضو یک کم اشکال پیدا میکنه. در این صورت، در این صورت وضو ولی اشکال باطل پیدا میکنه. نیستن. آره اگر این طوری نیست که نه موجه رای او نمیگیره، آب میرسه به تمام چشم، موجه ها تر میشه، او ایراد نداره دیگه اون وقت. بعد یا مثلا آدم بر میداره طوری باشه که برداره او را هر بار، اون طوریه. خب